قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. اشراف و بزرگان از قوم او که سرکشی می کردند گفتند ای شعیب، قطعا تو و کسانی را که با تو ایمان آورده اند از شهر و دیار خیش بیرون خواهیم کرد یا اینکه به آیین ما بازگردید. شعیب گفت آیا بازگردیم اگرچه از آن کراهت داشته باشیم؟ قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اگر ما به آیین شما بازگردیم بعد از آنکه خدا ما را از آن نجات داد، به تحقیق بر خدا دروغ بسته ایم و شایسته ما نیست که به آن بازگردیم مگر آنکه الله پروردگار ما بخواهد، زیرا علم و دانش پروردگار ما بر همه چیز احاطه دارد. ما بر خدا توکل کرده ایم. پروردگارا میان ما و قوممان به حق داوری کن که تو بهترین داورانی. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. و اشراف و بزرگان از قوم او که کافر بودند گفتند اگر از شعیب پیروی کنید قطعا شما زیانکار خواهید بود. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. آنگاه زلزله شدیدی آنها را فرا گرفت، پس در خانه های خود از پا در آمدند. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. آنان که شعیب را تکذیب کردند چنان نابود شدند که گویا هرگز در آن دیار و خانه ها نبوده اند، و آنان که شعیب را تکذیب کردند خود زیانکار بودند. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. آنگاه شعیب از آنان روی گرداند و گفت ای قوم من، به راستی من پیام‌های پروردگارم را به شما رساندم و برای شما خیرخواهی و نصیحت نمودم، پس چگونه بر گروه کافر افسوس بخورم؟ وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. و ما در هیچ شهر و دیاری پیامبری نفرستادیم مگر اینکه اهلش را به رنجها و سختیها گرفتار ساختیم، شاید تضرع و زاری کنند. ثم
بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. سپس به جای ناخوشی و بدی خوشی و نیکی آوردیم تا اینکه افزون شدند و گفتند بیگمان به نیاکان ما نیز رنج و راحتی رسیده بود. پس ناگهان آنها را در حالی که بیخبر و غافل بودند گرفتیم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اگر اهل شهرها و آبادیها ایمان می آوردند و تقوا پیشه می کردند قطعاً درهای برکات از آسمان و زمین را بر آنها می گشودیم، ولکن آنها آیات و پیامبران ما را تکذیب کردند، پس ما نیز آنها را به کیفر آنچه انجام می دادند فرو گرفتیم. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. آیا اهل این شهرها و آبادیها ایمن هستند از اینکه عذاب ما در شب هنگامی که خفته باشند سراغشان بیاید؟ او امن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا ضحا وهم یلعبون. آیا اهل این شهرها و آبادیها ایمن هستند از اینکه عذاب ما در روز هنگامی که سرگرم بازی هستند به سراغشان بیاید؟ افامنوا مکر الله فلا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون. آیا آنها از مکر و گرفت خدا در امانند در حالی که جز زیانکاران کسی از مکر و گرفت خدا ایمن نمی شود؟ اولم يهد للذين يرثون الارض من بعد اهلها ان لو نشاء اصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. آیا برای آنان که زمین را پس از نابود کردن اهلش به ارث میبرند روشن نشده است که اگر بخواهیم آنها را نیز به کیفر گناهانشان هلاک میکنیم و بر دلهایشان مهر مینهیم آنگاه آنان نمیشنوند؟ تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. اینها شهرها و آبادی‌هایی است که برخی از اخبار آن را بر تو حکایت می‌کنیم و محققاً پیامبرانشان دلایل و معجزات روشن برای آنان آوردند، پس هرگز به آنچه از پیش تکذیب کرده بودند ایمان نیاوردند. این گونه خداوند بر دلهای کافران مهر می نهد. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
و در بیشترشان وفای به عهد نیافتیم و به راستی بیشتر آنها را نافرمان یافتیم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. سپس بعد آنها موسی را با آیات و نشانه های خیش به سوی فرعون و اطرافیان او فرستادیم. آنگاه آنها به آن آیات ستم کردند و کافر شدند. پس بنگر عاقبت مفسدان چگونه بود. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. و موسی گفت ای فرعون، من فرستاده ای از سوی پروردگار جهانیان هستم. حقیق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. سزاوار است که جز سخن حق بر خداوند نگویم. به تحقیق من دلیل و معجزه ای روشن از پروردگارتان برای شما آورده ام. پس بنی اسرائیل را با من بفرست. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فرعون گفت اگر معجزه ای آورده ای آن را بیاور اگر از راست گویانی. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. پس موسی عصای خود را انداخت، ناگهان آن اژدهای آشکار شد. و نزع یده فإذا هي بیضاء للناظرین. و دست خود را از گریبان بیرون آورد، پس ناگهان آن سفید و درخشان برای بینندگان بود. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. اشراف و بزرگان از قوم فرعون گفتند به راستی این شخص جادوگری ماهر و داناست. يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. میخواهد شما را از سرزمینتان بیرون کند، پس چه فرمان میدهید؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. آنگاه به فرعون گفتند او و برادرش را بازداشت کن و جمع آوری کنندگان را به همه شهرها بفرست. یأتوک بكل ساحر علیم. تا همه ساحران دانا و ماهر را به نزد تو بیاورند. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. و ساحران نزد فرعون آمدند گفتند آیا اگر ما پیروز شدیم پاداشی برای ما خواهد بود؟ قال نعم وإنكم لمن المقربين. فرعون گفت آری، به تحقیق شما از مقربان خواهید بود. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن
نكون نحن الملقين. روز موعد فرا رسید. ساحران گفتند ای موسی، یا نخست تو عصای خود را بیفکن یا ما ابزار خود را میافکنیم. قال القوا فلما القوا سحروا اعین الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظیم. موسی گفت شما بیفکنید. چون ابزار خود را افکندند، چشمهای مردم را افسون کردند و آنها را ترساندند و سحر عظیمی پدید آوردند. و اوحینا الی موسی ان الق عصاک فاذا هی تلقف ما یأفکون. و ما به موسی وحی کردیم که عصای خود را بیفکن. پس ناگهان آن عصا به صورت اژدهایی درآمد، آنچه را که به دروغ برساخته بودند میبلعید. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. آنگاه حق آشکار و پیروز شد و آنچه آنها ساخته بودند و انجام میدادند باطل گشت. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرین. پس در آنجا فرعون و فرعونیان همگی مغلوب شدند و خوار و زبون باز گشتند. و القی السحرة ساجدین. و ساحران به سجده افتادند. قالوا آمنا برب العالمین. گفتند به پروردگار جهانیان ایمان آوردیم. رب موسی و هارون. پروردگار موسی و هارون. قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. فرعون گفت آیا پیش از آن که به شما اجازه دهم به او ایمان آوردید؟ قطعا این دسیسه و نیرنگی است که در شهر اندیشیده اید تا اهلش را از آن بیرون کنید، پس به زودی خواهید دانست. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. البته دستهایتان و پاهایتان را به خلاف یکدیگر خواهم برید، سپس همگی شما را بردار خواهم زد. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. گفتند پس از شهادت ما به سوی پروردگارمان باز می‌گردیم. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. و تنها انتقام تو از ما به خاطر این است که ما به آیات پروردگارمان هنگامی که به سوی ما آمد ایمان آوردیم. پروردگارا بر ما صبر و استقامت فرو ریز و ما را مسلمان بمیران.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. و اشراف و بزرگان از قوم فرعون به او گفتند آیا موسی و قومش را رها می کنی تا در زمین فساد کنند و تو و معبودانت را واگذارند؟ فرعون گفت به زودی پسرانشان را می کشیم و زنانشان را زنده نگه می داریم و بیگمان ما بر آنها چیره و مسلط هستیم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. موسی به قومش گفت از خدا یاری بجویید و صبر و استقامت پیشه کنید. همانا زمین از آن خداست، به هر کس از بندگانش که بخواهد آن را به میراث میدهد و میبخشد و عاقبت نیک از آن پرهیزگاران است. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. قوم موسی گفتند پیش از آن که به سوی ما بیایی آزار دیده ایم و بعد از آن که نزد ما آمدی نیز آزار میبینیم. موسی گفت امید است پروردگارتان دشمن شما را هلاک کند و شما را در زمین جانشین سازد، پس بنگرد چگونه عمل می کنید. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. و به راستی ما قوم و نزدیکان فرعون را به قحط سالی و کمبود میوه ها گرفتار کردیم، شاید که آنان پند گیرند. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. از هنگامی که نیکی و نعمت به آنها روی آورد گفتند این حق ماست، و اگر بدی و رنجی به آنها می رسید به موسی و کسانی که با او بودند فال بد می زدند. آگاه باشید همانا فال بدشان فقط به نزد خداست و به کیفر گناهانشان می باشد، ولیکن بیشتر آنها نمی دانند. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. و گفتند هرچه را که از نشانه و معجزه برای ما بیاوری تا ما را بدان جادو کنی، ما به تو ایمان نمی آوریم. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. پس عذاب و بلاهای آشکار از قبیل طوفان و ملخ و شپش و قورباغه ها و خون را که هر کدام معجزه و نشانه هایی روشن و جدا جدا بود بر آنها فرستادیم
باز سرکشی کردند و گروهی گناهکار بودند. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. و هنگامی که عذاب بر آنها واقع میشد میگفتند ای موسی پروردگارت را برای ما بخوان به آنچه به تو وحی به عهد کرده است، اگر این عذاب را از ما برطرف کنی قطعاً به تو ایمان میآوریم و بنی اسرائیل را با تو خواهیم فرستاد. لما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. پس هنگامی که عذاب را تا مدت معینی که آنان به آن میرسیدند از آنها برطرف کردیم، ناگهان پیمان شکنی کردند. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. پس از آنها انتقام گرفتیم و آنها را در دریا غرق کردیم، زیرا که آیات ما را تکذیب کردند و از آن غافل بودند. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. و شرق و غرب زمین را که در آن برکت داده بودیم به گروهی که ناتوان شمرده می شدند به میراث دادیم و وعده نیک پروردگارت بر بنی اسرائیل به خاطر صبر و استقامتی که کردند تحقق یافت و آنچه فرعون و قوم او می ساختند و آنچه را که برمی افراشتند در هم کوبیدیم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. و ما بنی اسرائیل را از دریا گذراندیم، آنگاه بر گروهی گذشتند که اطراف بت‌های خود با تواضع و فروتنی گرد آمده بودند. گفتند ای موسی برای ما نیز معبودی قرار ده همان گونه که آنها معبودهایی دارند. موسی گفت حقا شما گروهی نادان و جاهل هستید. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. بیگمان اینها عاقبت کارشان نابودی است و آنچه انجام میدادند نیز باطل است. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. سپس گفت آیا غیر از خداوند معبودی برای شما بجویم در حالی که او شما را بر جهانیان برتری داد؟
وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ من ربكم عظیم. و به یاد آورید زمانی را که شما را از فرعون و فرعونیان نجات دادیم. آنها پیوسته شما را به بدترین صورت شکنجه می دادند. پسرانتان را می کشتند و زنانتان را زنده نگه می داشتند و در این برای شما آزمایش بزرگی از جانب پروردگارتان بود. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. و با موسی 30 شب وعده نهادیم و آن را با 10 شب دیگر کامل کردیم. پس میعاد پروردگارش با او 40 شب تمام شد و موسی به برادرش هارون گفت جانشین من در میان قوم من باش و آنها را اصلاح کن و از راه مفسدان پیروی نکن. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. و هنگامی که موسی به میعاد ما آمد و پروردگارش با او سخن گفت عرض کرد پروردگارا خودت را به من نشان بده تا به تو بنگرم. فرمود در دنیا هرگز مرا نخواهی دید ولیکن به کوه بنگر پس اگر در جایش ثابت ماند تو نیز مرا خواهی دید. پس چون پروردگارش بر آن کوه تجلی کرد آن را متلاشی ساخت و موسی بیهوش افتاد. پس هنگامی که به هوش آمد عرض کرد تو پاک و منزهی، من به سوی تو بازگشتم و توبه کردم و من نخستین مؤمنانم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. خداوند فرمود ای موسی من تو را با پیام هایم و با سخن خود بر مردم برتری دادم و برگزیدم، پس آنچه را به تو دادم بگیر و از سپاس گزاران باش. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. و برای او در لوح‌ها هر گونه پند و تفصیل و بیان هر چیز را نوشتیم و به موسی فرمودیم پس آن را با نیرومندی و جدیت بگیر و به قومت فرمانده تا به نیکوترین آن عمل کنند
و به زودی جایگاه و سرای نافرمانان را به شما نشان خواهم داد. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. به زودی کسانی را که به ناحق در روی زمین تکبر می‌ورزند از آیات خود باز می‌دارم و اگر هر نشان ای را ببینند به آن ایمان نمی‌آورند و اگر راه هدایت را ببینند آن را در پیش نمی‌گیرند و اگر راه گمراهی را ببینند آن را برمیگزینند. این بدان خاطر است که آیات ما را تکذیب کردند و از آن غافل بودند. والذین كذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة حبطت اعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. و کسانی که آیات ما و دیدار آخرت را تکذیب کردند اعمالشان تباه و نابود شد. آیا جز آنچه را عمل می کردند کیفر داده می شوند؟ واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. و قوم موسی بعد از رفتن او به میعادگاه از زیورهایشان گوساله ای ساختند، جسد بیجانی که صدای گوساله داشت. آیا نمی دیدند که با آنها سخن نمی گوید و به راهی هدایتشان نمی کند؟ آن را به خدایی گرفتند و ستمکار بودند. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. و چون پشیمان شدند و دیدند که به راستی گمراه شده اند گفتند اگر پروردگارمان به ما رحم نکند و ما را نیامرزد مسلما از زیانکاران خواهیم بود. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. و چون موسی خشمگین و اندوهناک به سوی قومش بازگشت گفت پس از من چه بد جانشینانی برایم بودید. آیا از حکم پروردگارتان پیشی گرفتید؟ و لوح‌ها را انداخت و سر برادر خود را گرفت و به سوی خود کشید. هارون گفت ای پسر مادرم، به راستی این قوم مرا در تنگنا قرار دادند و ناتوان کردند و نزدیک بود مرا بکشند. پس با من کاری نکن که دشمنان مرا شماتت کنند و مرا با گروه ستمکاران قرار مده.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. موسی گفت پروردگارا من و برادرم را بیامرز و ما را در رحمت خیش داخل کن و تو مهربان ترین مهربانان هستی. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. به راستی کسانی که گوساله را به خدایی گرفتند به زودی خشمی از پروردگارشان و ذلت و خواری در زندگی دنیا به آنها میرسد و این چنین دروغ پردازان را کیفر میدهیم. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحیم. و کسانی که مرتکب کارهای بد شدند سپس بعد از آن توبه نمودند و ایمان آوردند همانا پروردگار تو پس از آن مسلماً آمرزنده مهربان است. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. و چون خشم از خاطر موسی فرو نشست الواح را برگرفت و در نوشته های آن هدایت و رحمت برای کسانی بود که از پروردگارشان میترسند. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. و موسی از قومش 70 مرد را برای میعاد ما برگزید. پس هنگامی که زلزله آنها را فرا گرفت و همه مردند موسی گفت پروردگارا اگر میخواستی پیش از این آنها و مرا هلاک میکردی آیا ما را به آنچه نادانان انجام داده اند هلاک میکنی؟ این جز آزمایش تو چیزی نیست. هر که را بخواهی به وسیله آن گمراه میسازی و هر که را بخواهی هدایت میکنی. تو یاور و کارساز مایی پس ما را بیامرز و بر ما رحم کن و تو بهترین آمرزندگانی. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. و برای ما در این دنیا و در سرای آخرت نیکی مقرر فرما. ما به سوی تو بازگشته ایم. خداوند فرمود عذابم را به هر کس که بخواهم میرسانم و رحمتم همه چیز را فرا گرفته است
پس آن را برای کسانی که تقوا پیشه می کنند و زکات می دهند و کسانی که به آیات ما ایمان می آورند مقرر خواهم داشت. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. آنان که از این رسول خدا پیامبر امی پیروی می کنند که صفاتش را در تورات و انجیلی که نزدشان است نوشته می یابند، آنها را به کارهای خوب و پسندیده فرمان می دهد و از زشتی و کارهای ناپسند بازشان می دارد و پاکیزه ها را برایشان حلال می گرداند و پلیدی ها را بر آنان حرام می کند و بارهای سنگین و قید و زنجیرهایی را که بر آنها بود از دوش آنها برمی دارد. پس کسانی که به او ایمان آوردند و او را گرامی داشتند و او را یاری دادند و از نوری که با او نازل شده پیروی نمودند، آنانند که رستگارند. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. بگو ای مردم، من فرستاده خدا به سوی همه شما هستم، آن خدایی که فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن اوست، معبود راستینی جز او نیست، زنده می کند و می میراند. پس به خدا و فرستاده اش آن پیامبر امی که به خدا و کلماتش ایمان دارد ایمان بیاورید و از او پیروی کنید، باشد که هدایت شوید. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. و از قوم موسی گروهی هستند که مردم را به سوی حق هدایت می کنند و به آن حق عدالت و حکم می کنند. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. و آنها را به 12 قبیله گروه گروه تقسیم کردیم و به موسی آنگاه که قومش از او آب خواستند وحی کردیم که عصایت را بر سنگ بزن. ناگهان 12 چشمه از آن بیرون جست، هر گروهی آبش خور خود را دانست و ابر را بر سر آنها سایبان ساختیم و بر آنها من و سلوا فرو فرستادیم و به آنان گفتیم از آنچه از پاکیزه ها روزیتان کرده ایم بخورید. آنها با نافرمانیشان بر ما ستم نکردند بلکه بر خویشتن ستم می نمودند. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. و به یاد آورید هنگامی را که به آنها گفته شد در این شهر ساکن شوید و از هر جا که خواستید از نعمتهای آن بخورید و بگویید گناهان ما را بریز و با خشوع و فروتنی به دروازه درآیید. گناهان شما را میبخشم و نیکوکاران را پاداش افزونتری خواهیم داد. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. آنگاه ستمگران آنها این سخن را که به آنها گفته شده بود تغییر دادند و به جای آن کلمه مسخره آمیزی گفتند. پس به کیفر ستمی که می کردند عذابی از آسمان بر آنها نازل کردیم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. و از آنها درباره اهل قریه‌ای که نزدیک دریای سرخ بود بپرس. هنگامی که آنها در روز شنبه تجاوز می کردند چون ماهیان آنها در روز شنبهشان که روز تعطیل و عبادت بود روی آب آشکار می شدند و روزی که تعظیم شنبه نمی کردند به سراغ آنها نمی آمدند. این چنین آنها را به کیفر آنچه نافرمانی می کردند آزمایش کردیم. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. و به یاد آور هنگامی را که گروهی از آنها به گروه دیگر گفتند چرا گروهی را اندرز می دهید که خداوند آنها را هلاک یا به عذاب شدیدی گرفتارشان خواهد کرد. گفتند تا ما را نزد پروردگارتان عذری باشد و شاید آنها تقوا پیشه کنند. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. پس چون آنچه را که به آن پند داده شدند فراموش کردند، کسانی را که از بدی نهی می کردند نجات دادیم و کسانی را که ستم کردند به کیفر آنکه نافرمان بودند به عذابی سخت گرفتار ساختیم. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئین. پس چون از ترک آنچه از آن نهی شده بودند سرپیچی کردند، به آنها گفتیم به صورت بوزینه های خار و مطرود درآیید. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. و نیز به یاد آور هنگامی که پروردگارت اعلام کرد مسلماً تا روز قیامت کسی را بر آنها مسلط خواهد کرد که همواره به آنها عذاب سختی بچشاند. بیگمان پروردگارت زود کیفر است، همانا او آمرزنده مهربان است. وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. و آنها را در زمین به صورت گروه گروه پراکنده ساختیم، گروهی از آنها صالح و گروهی غیر صالحند، و آنها را با نیکیها و بدیها آزمودیم شاید توبه کرده به راه راست بازگردند. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. پس از آنها گروهی غیر صالح جانشین آنها شدند که کتاب تورات را به ارث بردند، متاع این دنیای پست را میگیرند و میگویند به زودی آمرزیده خواهیم شد، و اگر متاع دیگری همانند آن برایشان بیاید آن را نیز میگیرند. آیا پیمان کتاب خدا از آنها گرفته نشده است که بر خدا جز حق نگویند و آنچه در آن است خوانده اند؟ و سرای آخرت برای کسانی که تقوا پیشه کنند بهتر است. آیا نمی اندیشید؟ والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. و کسانی که به کتاب خدا تمسک می جویند و نماز را برپا می دارند پاداش بزرگی خواهند داشت. به راستی ما پاداش درست کاران را ضایع نخواهیم کرد. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ
بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. و به یاد آورید هنگامی که کوه را همچون سایبانی بر فرازشان برافراشتیم و پنداشتند که بر آنان فرود می آید و در چنین حالت از آنها عهد گرفتیم و گفتیم آنچه را که به شما داده ایم با نیرو و جدیت بگیرید و آنچه را که در آن است یاد کنید تا پرهیزگار شوید. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. و به یاد آور هنگامی که پروردگارت از پشت‌های فرزندان آدم ذریه آنها را برگرفت و ایشان را بر خودشان گواه ساخت و فرمود آیا من پروردگار شما نیستم؟ گفتند آری گواهی می دهیم. و این گواهی بدین خاطر بود که مبادا در روز قیامت بگویید ما از این بیخبر بودیم. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. یا مبادا بگویید پدرانمان از پیش شرک آورده بودند و ما هم فرزندانی بعد از آنها بودیم، آیا ما را به آنچه باطل گرایان انجام دادند نابود می کنی؟ وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. و این چنین آیات را به تفصیل بیان می کنیم و شاید به سوی حق باز گردند. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. و ای پیامبر بر آنها بخوان سرگذشت کسی را که آیات خود را به او دادیم آنگاه از آن جدا و عاری گشت، پس شیطان در پی او افتاد و از گمراهان شد. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. و اگر می‌خواستیم او را با آن آیات بالا می‌بردیم، ولی او به سوی زمین و دنیا مایل شد و به پستی گرایید و از هوای خیش پیروی کرد، پس مثل او چون مثل سگ هار است که اگر به او حمله کنی زبان از دهان بیرون می آورد و اگر او را به حال خود واگذاری باز هم زبانش را از دهان بیرون می آورد. این مثل گروهی است که آیات ما را تکذیب کردند، پس این داستانها را بر آنها بازگو کن شاید بیندیشند. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
چه بد مثلی دارند گروهی که آیات ما را تکذیب کردند و آنها بر خویشتن ستم می کردند. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. هر کس را که خدا هدایت کند پس او هدایت یافته واقعی است و هر کس را که گمراه سازد پس آنها زیانکاران واقعی هستند. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. به تحقیق گروه بسیاری از جن و انس را برای جهنم آفریده ایم. آنها دلهایی دارند که با آن نمیفهمند و چشمانی دارند که با آن نمی بینند و گوشهایی دارند که با آن نمیشنوند. آنان مانند 4 پایانند بلکه اینان گمراه ترند، اینان همان غافلانند. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. و برای خدا نامهای نیک است پس به آن نامها او را بخوانید و کسانی را که در نامهایش تحریف می کنند رها کنید، به زودی آنها کیفر آنچه را می کردند خواهند داد. و ممن خلقنا أمة يهدون بالحق و به يعدلون. و از میان آنان که آفریده ایم گروهی هستند که به حق هدایت می نمایند و به آن حکم و عدالت می کنند. والذین كذبوا بآیاتنا سنستدرجهم من حیث لا یعلمون. و کسانی که آیات ما را تکذیب کردند به تدریج از جایی که نمیدانند گرفتارشان خواهیم کرد. و املی لهم ان کیدی متین. و به آنها مهلت میدهم بیگمان تدبیر من متین است. اولم یتفکروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذیر مبین. آیا فکر نکرده اند که همنشین آنها هیچ گونه نشانی از دیوانگی ندارد؟ او تنها بیم دهنده آشکار است. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. آیا در ملکوت آسمان ها و زمین و آنچه خدا آفریده است نمی نگرند؟ و آیا فکر نمی کنند شاید اجلشان نزدیک شده باشد؟ پس بعد از این قرآن به کدام سخن ایمان خواهند آورد؟ من یضلل الله فلا هادی له ويذرهم في طغیانهم یعمهون. هر کس را که خدا گمراه کند پس هدایت کننده ای برایش نیست و آنها را در سرکشی و طغیانشان سرگردان رها می کند.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ای پیامبر، درباره قیامت از تو سؤال می کنند کی واقع می شود؟ بگو مسلماً علم آن فقط نزد پروردگار من است و جز او کسی وقتش را آشکار نسازد. دانستن آن در آسمان ها و زمین سنگین و پوشیده است و جز به طور ناگهانی به سوی شما نمی آید. چنان از تو سؤال می کنند که گویی تو از وقوع آن خبر داری. بگو علم آن فقط نزد خداست ولی بیشتر مردم نمی دانند. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. بگو من مالک سود و زیان خیشتن نیستم مگر آنچه را خدا بخواهد و اگر غیب می دانستم خیر و سود بسیاری برای خود فراهم می ساختم و هیچ بدی و زیانی به من نمی رسید. من کسی نیستم جز بیم دهنده و بشارت دهنده ای برای گروهی که ایمان دارند. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. اوست که شما را از یک تن آفرید و همسرش را نیز از خودش پدید آورد تا در کنار او آرام بگیرد. پس چون مرد با همسرش آمیزش کرد حملی سبک برداشت، پس مدتی با آن حمل گذرانید و چون سنگین شد هر دو زن و شوهر به درگاه الله پروردگارشان دعا کردند که اگر فرزندی تندرست به ما بدهی مسلماً از سپاس گزاران خواهیم بود. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. پس چون خداوند فرزندی تندرست و شایسته به آنها داد، برای او در آنچه به آنان داده بود شریکانی قرار دادند. پس خداوند برتر است از آنچه شریک او قرار می‌دهند. أَيُشْرِكُونَ مَا لَا يَخْلُقُ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. آیا چیزی را شریک می‌گیرند که چیزی را نمی آفریند و خودشان مخلوقند؟ ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. و نمی توانند آنها را یاری کنند و نه خودشان را یاری می دهند. وَإِن
تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. و اگر آنها را به سوی هدایت دعوت کنید از شما پیروی نمی کنند. برای شما یکسان است خواه آنها را دعوت کنید و یا خاموش باشید. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. بیگمان آنهایی را که غیر از الله می‌خوانید بندگانی همچون شما هستند. پس آنها را بخوانید اگر راست میگویید. پس باید دعای شما را اجابت کنند. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. آیا پاهایی دارند که با آن راه بروند یا دستهایی دارند که با آن چیزی را بگیرند یا چشمانی دارند که با آن ببینند یا گوشهایی دارند که با آن بشنوند؟ ای پیامبر به مشرکین بگو شریکانتان را بخوانید سپس بر ضد من تدبیر و نیرنگ کنید و مرا مهلت ندهید. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. همانا یاور و سرپرست من خداوندی است که این کتاب را نازل کرده و او یاور و کارساز صالحان است. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. و کسانی را که به جای او می‌خوانید نمی‌توانند شما را یاری کنند و نه خودشان را یاری دهند. وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَسْمَعُوا وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. و اگر آنها را به سوی هدایت دعوت کنید سخنانتان را نمیشنوند و آنان را میبینی که به تو نگاه میکنند در حالی که نمیبینند. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ای پیامبر گذشت را پیشه کن و به نیکی فرمانده و از نادانان روی بگردان. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. و اگر از سوی شیطان وسوسه ای به تو رسد به خدا پناه ببر بیگمان او شنوای داناست. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. همانا کسانی که پرهیزگاری می کنند چون وسوسه ای از شیطان به آنها برسد به یاد خدا می افتند پس ناگهان بینا می گردند. و اخوانهم یمدونهم فی الغی ثم لا یقصرون.
و برادرانشان از شیطان آنان را به گمراهی میکشانند، سپس در این زمینه کوتاهی نمی کنند. وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِنْ رَبِّي هَذَا بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ یؤمنون. و چون آیه و معجزه‌ای برای آنان نیاوری گویند چرا خودت آنان را برنگزیدی؟ بگو من فقط از چیزی پیروی می کنم که از پروردگارم به من وحی می شود. این قرآن حجتها و بینایی از طرف پروردگارتان و مایه هدایت و رحمت است برای گروهی که ایمان می آورند. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. و چون قرآن خوانده شود پس به آن گوش فرا دهید و خاموش باشید تا مشمول رحمت شوید. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. و پروردگارت را در دل خود با تضرع و بیم، نه با صدای بلند، در صبحگاهان و شامگاهان یاد کن و از غافلان مباش. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. همانا کسانی که در نزد پروردگار تو هستند از عبادتش تکبر نمی ورزند و او را به پاکی یاد می کنند و برایش سجده می کنند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. از تو درباره انفال سؤال می کنند، بگو انفال از آن خدا و پیامبر است، پس از خدا بترسید و میانه خودتان را اصلاح کنید و خدا و پیامبرش را اطاعت کنید اگر ایمان دارید. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. مؤمنان تنها کسانی هستند که چون نام خدا برده شود دلهایشان ترسان گردد و چون آیات او بر آنها خوانده شود ایمانشان افزون گردد و بر پروردگارشان توکل می کنند. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. کسانی که نماز را برپا می دارند و از آنچه به آنان روزی داده ایم انفاق می کنند.
اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم. اینان مؤمنان حقیقی هستند، برای آنان درجاتی پیاپی نزد پروردگارشان است و همچنین آمرزش و روزی فراوان و نیکو در بهشت است. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. همان گونه که پروردگارت تو را به حق از خانه ات بیرون آورد، در حالی که گروهی از مؤمنان ناخشنود بودند. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. آنها پس از آنکه حقیقت آشکار شد درباره حق با تو مجادله می کنند، گویی به سوی مرگ رانده می شوند و خود می نگرند. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. و به یاد آورید هنگامی را که خداوند به شما وعده داد که یکی از دو گروه نصیب شما خواهد بود و شما دوست می داشتید که کاروان غیر جنگی برای شما باشد و خداوند می خواست با سخنان خیش حق را پایدار کند و ریشه کافران را قطع کند. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. تا حق را ثابت و باطل را از میان بردارد اگرچه گناهکاران ناخشنود باشند. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. به یاد آورید هنگامی که از پروردگارتان یاری می‌خواستید، پس او خواسته شما را پذیرفت و فرمود من شما را با 1000 از فرشتگان که پیاپی فرود می آیند یاری می کنم. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزیز حکیم. و خداوند این یاری و مدد را تنها برای شادی و اطمینان قلب شما قرار داد، وگرنه پیروزی جز از طرف خدا نیست. به راستی خداوند پیروزمند و حکیم است. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. و به یاد آورید هنگامی را که خواب سبکی که آرامشی از سوی او بود شما را فرا گرفت و از آسمان آبی بر شما فرو فرستاد تا شما را با آن پاک کند و پلیدی شیطان را از شما دور سازد و دلهای شما را محکم بدارد و گامهایتان را با آن استوار کند.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. و به یاد آور هنگامی که پروردگارت به فرشتگان وحی کرد من با شما هستم، پس کسانی را که ایمان آورده اند ثابت قدم دارید، به زودی در دل کسانی که کافر شدند ترس و هراس می‌افکنم. پس بر فراز گردنها بزنید و همه انگشتانشان را بزنید. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. این به خاطر آن است که آنها با خدا و رسولش مخالفت کردند و هر کس با خدا و رسولش مخالفت کند پس خداوند سخت کیفر است. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. ای کافران، شما این عذاب و مجازات در دنیا را بچشید و بدانید که برای کافران در قیامت عذاب آتش است. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ای کسانی که ایمان آورده اید، چون با انبوه کافران روبرو شوید پس به آنها پشت نکنید. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. و هر کس در آن روز به آنها پشت کند مگر آنکه برای حمله دوباره یا به قصد پیوستن به گروهی دیگر باشد، به خشم خدا بازگشته است و جایگاه او جهنم است و چه بد جایگاهی است. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. پس شما آنها را نکشتید بلکه خداوند آنها را کشت و هنگامی که به سوی آنها خاک و سنگ انداختی تو نینداختی بلکه خدا انداخت تا مؤمنان را به آزمایشی نیکو از جانب خود بیازماید. بیگمان خداوند شنوای داناست. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. این واقعه چنین بود که دیدید و بدانید که همانا خداوند سوس کننده مکر کافران است. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. ای کافران، اگر خواهان فتح و پیروزی هستید پس بیگمان فتح و پیروزی برایتان آمد و اگر دست بردارید برای شما بهتر است
و اگر باز گردید ما هم باز خواهیم گشت و گروه شما هرچند زیاد باشد شما را بی نیاز نخواهد کرد، زیرا که خداوند با مؤمنان است. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ای کسانی که ایمان آورده اید، خدا و رسولش را اطاعت کنید و از او روی نگردانید در حالی که سخن او را میشنوید. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. و مانند کسانی نباشید که گفتند شنیدیم حال آنکه آنان نمی شنیدند. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. همانا بدترین جنبندگان نزد خدا افراد کر و لالی هستند که نمی اندیشند. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. و اگر خداوند خیری در آنها میدانست قطعاً به آنان میشنواند، و اگر هم با این حال به آنان میشنواند باز روی میگرداندند و اعراض و سرپیچی میکردند. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، دعوت خدا و پیامبر او را اجابت کنید هنگامی که شما را به سوی چیزی فرا می‌خواند که شما را حیات و زندگی می‌بخشد، و بدانید که خداوند میان شخص و قلب او حایل می‌شود و بدانید که به سوی او محشور خواهید شد. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. و از فتنه‌ای بپرهیزید که تنها به ستمکاران شما نمیرسد بلکه همه را فرا میگیرد، و بدانید که خداوند سخت کیفر است. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. یاد آورید زمانی را که شما در روی زمین اندک و ناتوان بودید، می ترسیدید که مردم شما را بربایند، پس خداوند شما را پناه داد و با یاری خود شما را تأیید و تقویت کرد و از چیزهای پاکیزه به شما روزی بخشید، شاید شما سپاسگزار باشید. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، به خدا و پیامبر او خیانت نکنید و نیز در امانتهای خود در حالی که میدانید خیانت نورزید. واعلموا أنما
اموالكم واولادكم فتنة وان الله عنده اجر عظیم. و بدانید که اموال شما و اولاد شما وسیله آزمایش است و همانا خداوند است که پاداش بزرگ نزد اوست. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر از خدا بترسید برای شما راه نجات قرار می دهد و گناهانتان را می پوشاند و شما را می آمرزد و خداوند صاحب فضل و بخشش بزرگ است. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. و به یاد آور آنگاه که کافران درباره تو نقشه می کشیدند که تو را به زندان بیفکنند یا تو را بکشند و یا از مکه بیرونت کنند. آنها چاره و مکر می اندیشیدند و خدا هم تدبیر می کرد و خداوند بهترین تدبیر کنندگان است. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. و چون آیات ما بر آنها خوانده شود گویند همانا شنیدیم، اگر ما هم بخواهیم مانند آن را میگوییم، اینها جز افسانه های پیشینیان نیست. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. و به یاد آور آنگاه که گفتند پروردگارا اگر این قرآن حق است و از جانب توست، پس از آسمان سنگی بر ما بباران یا عذاب دردناکی بر ما بفرست. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. و تا تو ای پیامبر در میان آنها هستی، خداوند آنها را عذاب نخواهد کرد و نیز تا زمانی که استغفار می کنند خداوند عذابشان نمی کند. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. و چرا خداوند آنها را عذاب نکند حال آنکه آنان مردم را از مسجد الحرام باز می دارند، در حالی که آنان متولیان و سرپرست آن نیستند. متولی و سرپرست آن تنها پرهیزگارانند ولی بیشترشان نمی دانند. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. و نمازشان نزد خانه کعبه چیزی جز سود کشیدن و کف زدن نبود، پس به کیفر کفرتان عذاب را بچشید. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. به راستی کسانی که کافر شدند اموالشان را برای بازداشتن مردم از راه خدا خرج می کنند، پس به زودی همه را خرج می کنند. آنگاه مایه حسرت و پشیمانی بر آنان خواهد بود، سپس شکست می خورند و سرانجام کسانی که کافر شدند به سوی آتش جهنم رانده می شوند. لیمیز الله الخبیث من الطیب و یجعل الخبیث بعضه على بعض فیرکمه جمیعا فیجعله فی جهنم اولئک هم الخاسرون. تا خداوند پلید را از پاک جدا سازد و پلیدان را روی هم بگذارد، آنگاه همگی را متراکم سازد و سپس یک جا در دوزخ قرار دهد. اینها همان زیانکاران واقعی هستند. قل للذین كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. ای پیامبر، به کسانی که کافر شدند بگو اگر از کفر و دشمنی دست بردارند گذشته هایشان آمرزیده می شود و اگر به همان اعمال خود بازگردند پس بیگمان سنت و روش خداوند درباره پیشینیان گذشته است. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. و با آنها پیکار کنید تا فتنه شرک ریشه کن شود و پرستش و دین همه از آن خدا باشد. پس اگر آنها از شرک و آزار و اذیت دست بردارند خداوند به آنچه می کنند بیناست. و این تولوا فاعلموا ان الله مولاكم نعم المولى و نعم النصير. و اگر سرپیچی و روی گردانی کنند پس بدانید که خداوند سرپرست و مولای شماست، چه نیکو سرپرست و چه نیکو یاوری است.